کارخونه کاغذ داریم، یک جعل ثقیل با 2 تا راهبر داریم، کارخونه موکت یا فرش داریم، دستگاه لیبل زن داریم. میخوایم به هر علتی 2 تا درایو و 2 تا موتور رو هم دیگه از نظر میزان گشت‌آور، فرکانس، جهت و عرض خدمت شما استارت و استاپ سینکرونایز کنیم. استارت، تغییر جهت، تغییر جهت، تغییر جهت، کاهش فرکانس، افزایش فرکانس، استاپ. میخوایم از این نظر یه همچین سیستمی راه بندازیم بدون استفاده از PLC و کارت انکودر. چی کار میکنیم؟ ببین کافیه که بیای تو گروه پارامتر B420 میگه آقا میخوای مستر اسلیو تو فعال کنی یا نه، میذاریمش رو 1 و فعالش میکنیم و میایم بیرون همین درایو مستر همین، ولی درایو اسلیو میایم تو B420 فعال میکنیم مستر اسلیو رو. B401 تعریف کنیم که مستر باشه اسلیو، اگر 0 باشه مستره ولی اگر 1 باشه میشه اسلیو. کاری هم به موقع تنظیماتش نداریم. مرجع فرمان، مرجع راه شدن درایو P404 میذاریمش رو 2 یعنی شبکه که LED چشمک بزنه. خب میام تو گروه پارامتر P006 مرجع فرکانس میذاریمش اینم روی شبکه یا 7. به همین راحتی. البته یه کارم من پیشنهاد میدم، بیا شیب استارت استاپ رو صفر کن. استاپ، استارت، استاپ، استارت، استاپ و